سام هستم و امروز قراره که تلویزیون ایکس ویژن XTU 835 رو با هم جلوه گشایی بکنیم. 3 تا سایز داره، 50 اینچ، 55 اینچ و 65 اینچ که اون دوتا یعنی 55 اینچ و 65 اینچ پنلاشون IPS ولی این 50 اینچی که الان اینجاست پنلش IPS نیست، ولی خب اون زوایای دیدش خیلی اوکی و کامل از اطراف دیده میشه. میپردازیم به این تلویزیون ببینیم که عملکردش به چه ترتیبیه. تلویزیون خیلی خوب به نظر میاد، توی نگاه اول من وقتی دیدم واقعا کیفیتش خیلی خوبه، کیفیت تصویر و صدا. حالا بعدتر بهش میپردازم، البته که یه سری نقاط ضعف هم داره که حتما میخوام بهش اشاره بکنم که در نظر بگیرید اگر قصد خرید همچین تلویزیونی رو دارید. قیمتش خب خیلی رقابتیه نسبت به اون برندهای دیگه، یعنی اگه با سامسونگ و LG و سونی مقایسه بکنید قشنگ تلویزیون ایکس ویژن قیمت پایینتری رو بهتون میدن که خب کیفیتش هم خیلی رقابتیه. این هم گوشه ذهنتون داشته باشید. این تلویزیون سری 8 ایکس ویژن جدیدترین سریشه و یه دیزاین خیلی جذابی داره، خیلی فریم نازک و شیکی داره، حالت باکسی داره، گوشه های تیز و اون پایین ما یه ساوند بار انگار که چسبیده به تلویزیون، یه حالت پارچه‌ای روشه که با برندینگ پیور ساوند عرضه میشه. کیفیت صدایی خیلی خوبی رو داره که 24 وات جمعاً و اون صداش کامل میگیردتون، مخصوصا موقع تماشای محتوایی که صدای خوبی توشون رکورد شده. قشنگ این صدای خوب رو میتونید حس بکنید. خب رزولوشنش 4K UHD و از HDR10 پشتیبانی میکنه، داینامیک رنج بالایی داره. داینامیک رنج رو لای پارانتز میخوام بهتون بگم خیلی سریع که چیه. اون در واقع تصویری که نقاط روشن و نقاط تیرگی بیشتری رو میتونه به شما نشون بده، در واقع داینامیک رنج بالاتری داره، به چشم انسان نزدیکتره و یه تلویزیونی که از استاندارد HDR10 پشتیبانی بکنه مثل همین تلویزیون خب خیلی واقعی تر به نظر میرسه اون تصویر و یه نقطه قوت تلقی میشه. میرسم به پورت های اون. 2 تا پورت USB براش در نظر گرفته شده، یکی 3 و یکی 2. 3 تا پورت HDMI داره، خروجی اودیو اپتیکال داره، میتونید از جک 3.5 میلیمتری هم استفاده بکنید، ورودی AV داره و میتونید از اون پورت آنتن استفاده بکنید که چون گیرنده دیجیتال هم داره بنابراین میتونه کانال های مختلف رو سرچ بکنه و بیاره براتون. میرسم به سیستم عامل این تلویزیون که خب اندروید 10 16 گیگابایت فضایی که برای اون در نظر گرفته شده. 2 تا ریموت کنترل داره، یه دونه ریموت کنترل نرمال و یه دونه ریموت کنترل اسمارت که مثل موس عمل میکنه. درباره اپلیکیشن هایی که میتونید روی این تلویزیون نصب بکنید بعد بهتون بگم که حدود 200 تا اپ به صورت پیش‌فرض توی استور خود تلویزیون وجود داره که میتونید با جستجو کردن اونها رو پیدا بکنید و نصب بکنید. یه سری از این اپ ها ممکنه که به گوگل پلی سرویسز نیاز پیدا بکنن که خب موقع یه مقدار ممکنه که به مشکل بر بخورید، وگرنه میتونید از وجود این 200 تا اپی که به صورت پیش‌فرض توی این تلویزیون وجود داره استفاده بکنید. راه دیگه‌ای که برای نصب اپلیکیشن توی این تلویزیون وجود داره استفاده از فروشگاه مایکت که اون رو باید جداگونه دانلود بکنید و از اپلیکیشن هایی که توی این فروشگاه وجود داره استفاده بکنید، دانلود بکنید. بعد دقت بکنید که اکثر اپلیکیشن هایی که توی این فروشگاه وجود داره برای موبایل اپتیمایز شدن، بنابراین ممکنه بعضی جاها باگ داشته باشن که خب این مسئله خیلی مهمه، ولی خب یه سری از اپلیکیشن هایی که برای تیوی بهینه شدن اونا به راحتی قابل نصب و اجرا هستن روی این تلویزیون. یه فایل براوزر هم خودشون قرار دادن که اگر USB یا هارد بهش متصل بکنید، فلش مموری یا هارد بهش متصل بکنید، میتونید توش بچرخید و محتواش رو خیلی راحت و روون اجرا بکنید. ولی میگم دیگه یه جورایی سیستم عامل نسبتاً بسته‌ایه که خب باید در نظر بگیرید این موضوع رو. یه اپلیکیشن اسکرین میرور هم توی اون در نظر گرفته شده برای اینکه بتونید محتوا رو از توی گوشیتون توی تلویزیون ببینید. خب اصلی ترین ویژگی تلویزیون چیه؟ کیفیت تصویر و صدا خیلی بالاست توی این تلویزیون، خیلی عالیه، یعنی واقعا دمشون گرم، خیلی پنل خوبی رو ست کردن. انواع اقسام محتوایی که توش تماشا میکنید خیلی میگیردتون. من ویدیوهای مختلف رو توش پلی کردم، هم از بابت تصویر هم از بابت صدا
واقعا یه تیکه گنده رو میتونیم اختصاص بدیم بهش. کنتراست 5000:1 رو داره، خیلی بالا نیست ولی نسبتا قابل قبوله و 300 نیت روشنایی اونه. یه نکته‌ای که وجود داره اینه که به صورت پیش‌فرض توی پیکچر پروفایل استاندارد این تلویزیون حالت داینامیک کانتراست رو روشن کردن که پوست صورت رو به طرز عجیب و غریبی یه تون خیلی بدی بهش میده، رنگا میرن تو هم، که من اولین بار که داشتم ویدیوها رو تماشا میکردم یه آدمی که میومد توی کادرم اصلا تعجب میکردم که این چرا اینجوریه. بعد که توی اون ستینگش نگاه کردم، اون مورد داینامیک کانتراست رو از های به لو تغییر دادم، کلا موضوع حل شد و خیلی رنگای طبیعی رو بهتون میده. یه نکته دیگه که وجود داره راجع به رنگ سیاه، خیلی رنگ مهمیه توی انتخاب کردن تلویزیون، اینکه رنگ‌های سیاه واقعا سیاه عمیق باشن، به سمت توسی خاکستری متمایل نشن که یه حس مرده‌ای رو به تصویر بدن، که خوشبختانه رنگایی که توی این تلویزیون وجود داره مشخصا سیاه واقعی هستن. رنگ‌های مختلف سالید کالرها رو من توی این تلویزیون ست کردم، دونه دونه که میچرخیدم خیلی نزدیک بود به رنگ‌های مانیتور کالیبر شده خودم و میشه این نتیجه رو گرفت که رنگ‌هاش خیلی درست ست شدن. خیلی شارپنس بالایی داره و جزئیات به خوبی توی تصویر مشخصا، مخصوصا اگر محتوای 4K رو توش پلی بکنید این جزئیات بیشتر خودش رو نشون میده. یه نکته دیگه که راجع به این تلویزیون وجود داره استفاده از تکنولوژی MEMC که باعث میشه که یک فریم بین دو تا فریم به صورت مجازی تولید بشه و تصویر خیلی روونتر به نظر برسه نسبت به حالت نرمال. بنابراین اون پاسخگویی 8 میلی ثانیه خیلی باعث نمیشه که تجربه گیمینگتون تجربه بدی باشه و حتما به این موضوع توجه بکنید. خب این تلویزیون به درد کیا میخوره؟ به درد کسایی که میخوان با یه بودجه خیلی منطقی یه خرید هوشمندانه رو انجام بدن و خیلی در بند این نیستن که بخوان روی تلویزیونشون اپلیکیشن های مختلف رو نصب و اجرا بکنن. بیشتر به اون کیفیت تصویر اهمیت میدن، بیشتر براشون مهمه که بتونن محتوای مختلف رو ببینن، لذت ببرن، قشنگ با یه قیمت منطقی میتونن این تلویزیون رو با خیال راحت برن خرید بکنن و از کیفیتمون لذت ببرن. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر شما هم تلویزیون ایکس ویژن داشتید خوشحال میشم که نظراتتون رو به اشتراک بذارید تا بقیه هم متوجه بشن که کیفیت این تلویزیون ها در چه حدیه و آیا رضایت کامل رو دارن یا نه. من که خب خیلی لذت بردم از کیفیت تصویرش. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.